از قدیم الایام شطرنج یه بازی پرطرفدار بوده که کلی فیلم و سریال هم راجع به این بازی ساخته شده، ولی الکساندر پیچوشکین این بازی رو به تاریکی مطلق میکشونه. همونطور که همتون میدونید صفحه شطرنج تشکیل شده از 64 تا مربع مشکی و سفید. الکساندر پیچوشکین، کسی که امروز میخوایم راجع بهش حرف بزنیم، تصمیم میگیره اندازه مربع‌های صفحه شطرنج آدم بکشه، چون اون عاشق شطرنجه. به کانال دارکنس تیوی خوش اومدین. امروز میخوایم راجع به پرونده الکساندر پیچوشکین قاتل صفحه شطرنج صحبت بکنیم. من حسینم. شنبه و چهارشنبه هر هفته یه پرونده جنایی رو با جزئیات کامل براتون تعریف میکنم. پس اگر به این ژانر علاقه داری حتما منو سابسکرایب کن که بزرگترین حمایت رو از من کردی. ممنون. الکساندر پیچوشکین توی 19 آوریل 1974 توی شهر مسکو توی روسیه به دنیا اومد. الکس وقتی که 1 سالش بود پدرش خونه رو ترک میکنه و اون مجبور میشه با مادر و خواهر ناتنیش زندگی کنه. محله‌ای که الکس زندگی میکرد یه محله بسیار خشن و درب و داغونی بود. خونه هاشون از زمان شوروی ساخته شده بودن و آدمایی که توی اون آپارتمان ها زندگی میکردن به معنای واقعی فقیر بودن و مجبور بودن توی اون منطقه ساکن بشن. حتی خود مردم مسکو راجع به این شهر میگن اگر مسکو رو بدن یه انسان تصور بکنید، این منطقه مقعد شهر مسکوه. توی نزدیکی اون محله یه پارک جنگلی وجود داشت به اسم بیتسووسکی که تنها 6 دقیقه با خونه الکس فاصله داشت. وسعت اون پارک جنگلی 6 کیلومتر بود و تنها جای تفریحی مردم اون منطقه حساب میشد. ولی مردم روایت‌های خوبی از این پارک نداشتن. یه جورایی از این پارک میترسیدن که به لطف الکس در آینده روایت‌ها بدتر هم میشه. بگذریم. الکس پسر خیلی شیرین و پر انرژی بود. اونا یه خانواده خیلی صمیمی با هم داشتن. برخلاف بقیه قاتلای سریالی، الکس بچگی خیلی خوبی داشت. ولی وقتی که الکس 4 سالش بود، یه اتفاقی براش میفته که این اتفاق توی بقیه قاتلای سریالی مشترکه که میشه گفت زندگی الکس رو تغییر داد. اون هم ضربه سنگین به جمجمه توی سن کودکیه. یه روز الکس 4 ساله با مادرش تصمیم میگیره برن به همون پارک بیتسووسکی یه ذره تفریح کنن تا حال و هواشون عوض بشه. الکس سوار یه تاپ میشه و شروع میکنه بازی کردن. وقتی که سرعت تاپ زیاد میشه، الکس از پشت سر میخوره زمین. سرش از پشت با زمین برخورد میکنه، ولی توی اون سن نمیدونه که تاپ یه برگشتی هم داره. وقتی که بلند میشه، یک بار دیگه تاپ با پیشونی الکس برخورد میکنه. بچه‌ها این ضربه ها رو دست کم نگیرید. این ضربه ها توی سن کودکی باعث شده کلی قاتل سریالی توی جهان به وجود بیاد. وقتی که این ضربه به پیشونی الکس برخورد میکنه، مادرش به خاطر مشکلات مالی نمیتونه اونو بیمارستان ببره. حتی چند روز بعد پیشونی الکس کبود هم میشه، ولی مادرش بهش میگه چیزی نیست، خوب میشی. شروع میکنه کرم زدن و از اینجور چیزا به پیشونی الکس. بسوزه پدر بیپولی. دقت کنید بچه‌ها، اگه پیشونی ما الان یه ضربه بخوره شاید یه اتفاق خیلی اساسی نیفته، ولی بچه‌ها یه پیشونی خیلی ضعیف و قضروفی دارن. در واقع بخش کوچیکی از محافظت مغز رو پیشونی توی اون سن انجام میده و یه ضربه به پیشونی، اون هم تو سن 4 سالگی، مطمئنا خطراتی در پی داره که بعدها جبران ناپذیره. و بلافاصله بعد از این ضربه، الکسی که خیلی مهربون و پر انرژی بود تبدیل میشه به یه بچه عصبی و پرخاشگر. بلافاصله بعد از این اتفاق، الکسی که خیلی مهربون و پر انرژی بود تبدیل شده بود به یه بچه عصبی و دائما پرخاشگری میکرد، در حدی که مادرش شک میکنه این ضربه‌ای که به سر بچهش خورده یه کاری دستش داده. تغییر رفتار الکس توی سالها باعث شده بود که اون توی مدرسه هم دردسرساز بشه. باعث شده بود بچه‌های مدرسه اونو مورد آزار و اذیت قرار بدن، هم فیزیکی هم روحی، چون یه سری لقب‌های عجیب و غریب و زشت براش گذاشته بودن که اینجا توی یوتیوب نمیتونم راجبش حرف بزنم. اینجا بود که مادرش متوجه میشه توی مدرسه هم نمیتونه خوب عمل بکنه و دائما ساکت و به قول معروف قفلی زده بود، فقط به در و دیوار نگاه میکرد. پس مادر الکس تصمیم میگیره اونو از یه مدرسه دولتی عادی بیاره بیرون و منتقلش بکنه به مدرسه کودکان با ناتوانی‌های یادگیری.
به امید اینکه یه مکان امن‌تر و بهتر برای یادگیری الکس باشه و همینطور دوستاشونو مورد آزار و اذیت قرار ندن. ولی تنها کسی که توی اون دوران سفت و سخت وای میسته که الکس توی همچین مدرسه‌ای نره پدر بزرگش بود. اون متوجه شده بود که الکس رو انتقال دادن به یه مدرسه کودکان با اختلالات یادگیری پایین و از این قضیه پدر بزرگش خیلی ناراحت بود. اون معتقد بود که الکس یه بچه خیلی زرنگ و باهوشیه و توی مدرسه‌ای که فقط به اونها آموزش میدن چجوری با اختلالاتشون کنار بیان، استعداد الکس داره هدر میره. پدر بزرگش به ناتاشا مادر الکس میگه اوکی، اب نداره که نمیذاری از اون مدرسه بیارمش بیرون، ولی من الکس رو میبرم پیش خودم که در کنار اون آموزش مزخرفی که تو براش فراهم کردی من مسائل واقعی زندگی رو بهش یاد بدم. پدر بزرگش الکس رو میبره پیش خودش و واقعا تشویقش میکنه تا فعالیت‌های بیشتر و بزرگتری خارج از مدرسه انجام بده. و اینجاست که شطرنج وارد زندگی الکس میشه. پدر بزرگش اغلب بعد از مدرسه الکس به پارک محل زندگیشون میرفت و شطرنج بازی میکرد و به الکس یاد میداد چجوری شطرنج بازی کنه. اونجا بود که الکس برای اولین بار شطرنج بازی کرد. اونقدر مهارت الکس توی شطرنج بازی کردن بالا میره که حتی آدمهای بزرگتر از خودش رو هم توی این بازی شکست میداد. الکس شطرنج رو فقط یه سرگرمی نمیدید. اون با شطرنج میتونست تمام عصبانیت و خشونت خودش رو فروکش کنه و آدمها رو زیر سلطه خودش بگیره. الکس داشت واقعا لذت میبرد از چیزی که پدر بزرگش بهش یاد داده، ولی توی سن 15 سالگیش اولین شکست خودش رو تجربه میکنه. اونم از دست دادن پدر بزرگش بود. وقتی که این اتفاق میفته الکس دوباره مجبور میشه برگرده خونه مادرش و با خواهر و شوهر خواهر و بچه 4 سالش زندگی کنه. اون عملا میبینه برگشته به جایی که فوق‌العاده کثیفه، حتی یه تخت نداره که روش بخوابه، مجبور روی مبل بخوابه و دیگه پدر بزرگ مهربونش نیست که همه جا حامیش باشه. انگار همه دنیا روی سر الکس خراب شده بود. یه غم و اندوه و افسردگی کل بدن الکس رو فرا گرفته بود. ولی اون تصمیم میگیره با خوردن الکل این غم و اندوهش رو فراموش کنه و به قول معروف بی‌حس بشه. بچه‌ها یه ترکیبی بهتون میگم که اگه زندگیتون خرابه خرابترش کنید. اونم ترکیب کردن افسردگی با خوردن الکله که الکس این کارو پیش گرفته بود. الکس میرفت پارک نزدیک خونه‌شون رو شطرنج بازی میکرد و همراه با بزرگترها دائما مشروب میخورد. الکس متوجه شده بود وقتی که مشروب میخوره تو شطرنج خیلی بهتره و تنها چیزی که بهش فکر میکرد اینه که باید همیشه مست باشه. به خاطر پرخاشگری و عصبانیتی که داشت اون تبدیل شده بود به شطرنج باز مبارز و توی دایره نزدیکانش که تعریف میکنن واقعا یه شطرنج باز استثنایی بود و همه رو شکست میداد. توی این دوران الکس یه سرگرمی جدیدی برای خودش پیدا کرده بود. اون دوربین خودش رو می‌برد به پارک محل زندگیشون و شروع می‌کرد بچه‌های کم سن و سال رو اذیت و آزار کردن و از این کار فوق‌العاده لذت می‌برد. یه جورایی مثل شوخی کردن بود براش. حتی یه روز یه بچه نوزاد رو از پا به صورت وارونه نگه داشته بود و دائما میگفت من قدرت مطلق هستم. کل زندگی تو دستای من و میتونم به راحتی تو رو بکشم. ولی این در حد یه شوخی بود چون الکس هنوز به اون نقطه‌ای نرسیده بود که آدم بکشه. اون این فیلم‌ها رو ذخیره می‌کرد تا بعدها اگه دوباره به اونها نگاه کرد اون احساس قدرت دوباره بهش لذت بده. یه مدت میگذره این کارم به نوعی براش تکراری میشه، دیگه لذت نمیبره و ارضاش نمیکنه. تا اینکه یه روز روی مبل دراز کشیده بود و داشت اخبار نگاه میکرد. توی اخبار دید دارن راجع به یه قاتل سریالی صحبت میکنن به اسم آندری چیکاتیلو، قصاب رستوف که توی روسیه دستگیر شده بود. بچه‌ها توی ویدیوی قبلی که راجع به تامارا سامسنووا صحبت میکردیم اونجا هم اسم آندری چیکاتیلو اومد. یادتونه اوایل این ویدیو گفتم ضربه به جمجمه توی کودکی باعث شده کلی قاتل سریالی به وجود بیاد. این داداشمون آندری چیکاتیلو هم باعث به وجود اومدن کلی قاتل سریالی توی روسیه شده و توی اوکراین و روسیه کلی قاتل ازش الگو برداری کردن که حتما توی آینده پروندهشو کاور میکنیم. الکس توی تلویزیون آندری چیکاتیلو رو میبینه که اعلام میکنن 52 نفر رو به قتل رسونده. اونجاست که الکس کلی ذوق زده میشه.
میگه چطور ممکنه یه آدم 52 نفر رو به قتل برسونه و قبلش اصلا گیر نیفته؟ واو، چطوری تونسته این کارو بکنه؟ اون چقدر باهوش بوده. الکس به خودش میگه وای چقدر شگفت انگیز. ببین آندری چیکار کرده که توجه کل دنیا رو به خودش جلب کرده و نشون داده رئیس کیه. حتما منم میتونم این کارو بکنم چون من از اون باهوشترم. اون 52 نفر رو به قتل رسونده، من 64 نفر رو میکشم، اندازه مربع‌های صفحه شطرنج. اون موقع است که توی روسیه و دنیا من مخوفترین قاتل سریالیم، نه آندره. اینجاست که توی فاز بعدی زندگیش میره و تصمیم میگیره اولین قتل خودشو هر جوری که شده انجام بده. بنابراین توی 27 جولای 1992 وقتی که الکس تنها 18 سالشه میره دانشگاه و تصمیم میگیره با دوست صمیمی و همکلاسی خودش مایکل صحبت کنه. الکس اونقدری با مایکل صمیمی بود و بهش اعتماد داشت که برمیگرده بهش میگه من قصد دارم واقعا یکی رو به قتل برسونم و توی این کار احتیاج به کمک دارم. پایه‌ای منو توی این راه کمک میکنی که دوتایی با همین کار رو انجام بدیم؟ مایکل اولش جا میخوره ولی بعدش یه ذره فکر میکنه، میگه شاید داره شوخی میکنه، یه حرفی داره تو هوا میزنه و حرفش خیلی جدی نیست. ولی با این حال بهش میگه اوکی من پایم، کمکت میکنم. تصمیم میگیرن دوتایی برن به پارک نزدیک خونه الکسینا و الکس اونجا میگرده دنبال یه آدم که عملا نقشه‌شو پیاده کنه و اونو به قتل برسونه. الکس میبینه که مایکل انگاری زیاد قضیه رو جدی نگرفته. به قول معروف تم به کار نمیده و دوست نداره توی پارک باشه، تا اینکه الکس یکی رو پیدا میکنه و به مایکل میگه آماده ای بریم اونو بکشیم؟ مایکل دوباره اونجا جا میخوره، میگه معلومه که آماده نیستم، من فکر میکردم شوخی میکردی، همونطور که الانم فکر میکنم داری شوخی میکنی. الکس جواب میده اوکی اگه تو نمیای با من آدم بکشیم پس دیگه تو دوست صمیمی من نیستی. الکس خم میشه، یه بطری برمیداره و محکم به سر مایکل میزنه و مایکل رو به قتل میرسونه، دوست صمیمی خودشو. الکس اولین قتل خودشو اینجوری توصیف میکنه، میگه انگار من اولین عشق خودم رو دیدم. جون دادن یکی جلوی چشمام بهترین حس دنیاست که تا حالا تجربه کردم. اون جنازه مایکل رو کشون کشون میبره و میندازه داخل کانال آب توی پارک که منتهی میشده به یه فاضلاب و خیلی خونسرد و ریلکس برمیگرده خونه. الکس اون شب تا صبح فقط بیدار بود و فکر میکرد که چرا من زودتر این کار رو انجام ندادم؟ چرا وقتی دوست دخترم الگا بهم خیانت کرد این کار رو انجام ندادم؟ چرا لااقل دوست پسرش رو نکشتم؟ پس صبح زود الکس تصمیم میگیره بره خوابگاه اون پسر سرگی که قبلا با دوست دخترش الگا دوست بود و بلافاصله بدون هیچ مقدمه سرگی رو از پنجره پرت میکنه پایین. بعد از اینکه الکس سرگی رو از پنجره پرت میکنه پایین، از اتاق میاد بیرون. توی همین فاصله یکی از هم اتاقیای سرگی الکس رو دیده بود. به خاطر همین بعد از قتل سرگی اون تصمیم میگیره زنگ بزنه به پلیس و به پلیس بگه که آخرین نفری که از اتاق اومده بود بیرون الکس بود. پلیس الکس رو دستگیر میکنه ولی چند ساعت که ازش بازجویی میکنن متوجه میشن که سرگی خودکشی کرده بوده و الکس اصلا توی این ماجرا دخیل نیست و الکس میتونه اینجا قصر در بره. نمیدونم این دوتا قتل اونو ارضا کرده بود یا از اینکه پلیس چند ساعت اونو مورد بازجویی قرار میده باعث ترسش شده بود، ولی به هر حال الکس 9 سال هیچ قتلی انجام نمیده و توی فروشگاه مواد غذایی مشغول به کار میشه، تا اینکه بعد از 9 سال توی سال 2001 وقتی که الکس 27 سالش شده تصمیم میگیره دوباره به قتل آدما ادامه بده. ولی این بار تصمیم میگیره سراغ آدمایی بره که پلیس نتونه اون آدما رو به الکس ربطشون بده. ولی اون دقیقاً میدونست این آدما رو باید کجا پیدا کنه. اونم تو پارک نزدیک خونه‌شون بود که کلی آدم بی خانمان و مسن اونجا رفت آمد میکردن و الکس به راحتی میتونست توی اون پارک بچرخه و قربانیای خودش رو پیدا کنه. بنابراین توی 17 می 2001 الکس به پارک نزدیک خونه‌شون میره و یه آقای مسن به اسم یو رو میبینه که پشت میز شطرنج نشسته. الکس بهش پیشنهاد میده بیا در ازای ودکای رایگان با هم شطرنج بازی کنیم. اون آقا هم پیشنهاد الکس رو قبول میکنه و شروع میکنن به بازی کردن. وقتی که الکس از یو میپرسه آرزوت چیه؟ اون میگه آرزوم اینه که الکل رو ترک کنم و برگردم پیش خانواده‌ام. الکس هم در جواب بهش میگه من مطمئنم تو میتونی این کارو بکنی. من بهت قول میدم امروز آخرین روزی باشه که داری الکل میخوری. بیا بریم کنار کانال آب توی پارک بشینیم، اونجا خیلی برای من عزیزه.
بیا دوتایی اونجا قسم بخوریم که دیگه الکل رو ترک میکنیم و از فردا هیچ الکلی مصرف نمیکنیم. انگاری الکس به همه قربانیاش میگفته سگشو کنار کانال آب توی پارک دفن کرده و این کانال آب خیلی براش عزیزه. الکس یف همون آقای مسن رو میبره کنار کانال آب و به طور وحشیانه‌ای بهش حمله میکنه و به سرش ضربه میزنه و بعد جنازه‌شو مثل جنازه مایکل دوست صمیمیش میندازه داخل کانال آب. از اینجا به بعد جنایت‌های الکس با سرعت جلو میره. 6 روز بعد از قتل یف یه مرد 64 ساله رو به همین روش به قتل میرسونه و توی کانال آب میندازه و توی 7 هفته یعنی تقریباً 1 ماه و نیم 9 نفر دیگر رو هم با همین شیوه به قتل میرسونه و توی کانال آب میندازه. الکس معمولاً افراد بیخانمان یا مسن و عمدتاً مردها رو به بهونه محل دفن سگش یا ودکای رایگان به کنار کانال آب پارک میکشوند، اونا رو اونجا به قتل میرسوند و پرتشون میکرد داخل کانال آب. اما این قتل ها دیگه الکس رو ارضا نمیکرد. چرا؟ چون کسی زیاد راجبش حرف نمیزد. اون قربانیاشو از افراد بیخانمان انتخاب میکرد و طبیعتاً کسی راجب این آدمها گزارش مفقودی رد نمیکرد. و الکس از اینکه سر زبونها نیفتاده و مثل آندری چیکاتیلو توی تلویزیون راجبش حرف نمیزنن خیلی عصبی شده بود و دیگه از قتلهاش ارضا نمیشد. حتی توی یه سری از منابع گفته شده که الکس مست پا میشه میره اداره پلیس و اعتراف میکنه که 11 نفر رو به قتل رسونده. باورتون میشه؟ ولی از اونجایی که مست بوده پلیسا حرفشو جدی نمیگیرن و در نهایت الکس هم از اونجا میره. حالا 1 سال دیگه میگذره و تعداد قربانیای الکس به 20 نفر رسیده و الکس تصمیم میگیره که این سری قربانیاشو از بچه‌ها و زنها انتخاب بکنه. البته یه فکر خیلی وحشتناکم به سر الکس میزنه. اون تصمیم میگیره از این به بعد برای قتل‌هاش یه امضای مشخص داشته باشه. مثلا ریچارد رامیرز روی یه سری از قربانیاش علامت‌های شیطان پرستی میکشیده یا ریچارد کاتینگهام فقط یک بالاتنه از قربانیاش باقی میذاشته که قبلا هم پرونده‌های اینا رو بررسی کردیم و الان الکس امضای خودش رو میخواد. اون تصمیم گرفته بود وقتی که از پشت به سر قربانیاش ضربه میزنه به طور کامل اونا رو به قتل نرسونه، جمجمه‌شون رو از چند جهت بشکونه و داخل این چاک‌ها با شیشه تاجگذاری کنه که واقعا وحشتناکترین چیزیه که یه انسان میتونه انجام بده. دقیقا مثل فیلم وایکینگ ها که یه اعدام سخت داشتن، اگه دیده باشین پشت قربانیاشون رو باز میکردن مثل بال و عقاب. البته الکس مجبور بود یک سری از قربانیاش رو به سرعت به سرشون ضربه وارد کنه و سریعا فرار کنه چون که گیر نیفته و توی این بین یه سری از این قربانی‌ها هم از دستش فرار میکردن. بنابراین توی 23 فوریه 2002 یه دختر 19 ساله به اسم ماریا توی بازار سیاه دنبال یه کالایی میگشته. الکس اونو فریب میده به بهونه اینکه اون کالا رو میخواد به ماریا بفروشه. اونو میکشونه به پارک و اونجا به سرش ضربه میزنه و اونو میندازه توی کانال آب. اما ماریا به طور معجزه آسای زنده میمونه. اون میتونه توی کانال آب شنا بکنه، از پس مونده های انسان رد بشه و خودش رو به بیرون کانال آب بکشونه و سریعا به بیمارستان بره. وقتی که ماریا به بیمارستان میرسه درخواست میکنه که میخواد با پلیسا صحبت بکنه. ولی بچه‌ها ماریا به طور غیرقانونی تو مسکو زندگی میکرده و مدارک کامل قانونی برای ثبت شکایت نداشته و در نهایت پلیسا بهش میگن تو قضیه حمله رو به کسی نگو، در عوض ما هم به کسی نمیگیم که تو به طور غیرقانونی تو مسکو زندگی میکنی. یه جورایی پلیس انگار داشته باشون معامله میکرده. نمیدونم چرا پلیس خیلی مشتاق نبوده این قضیه رو حل کنه. انگار سرشون خیلی شلوغ بوده. و الکس همین جور به قتلهاش ادامه میده که توی 2 هفته 3 نفر دیگر رو هم به قتل میرسونه. توی همون زمان الکس یه پسر 13 ساله رو میبینه که متروبوی بوده. حالا متروبوی چیه؟ متروبوی ها یه گنگ توی مسکو هستن که از شب تا صبح توی مترو و توی قطار میشینن و مست میکنن. بچه ها هر چقدر سرچ کردم تا دلیل این کار متروبوی ها رو بدونم به نتیجه نرسیدم، ولی به نظر خودم اونا به خاطر اینکه گیر نیفتن یا از طرف آدمای بزرگتر آزار و اذیت نشن، چون توی سن کمشون مست میکنن متروبوی میشن و میرن توی قطار و مترو این کارو انجام میدن. خلاصه الکس اون پسر 13 ساله رو توی مترو میبینه و متوجه میشه که اون یه متروبویه. بهش پیشنهاد میده بیا با هم بریم پارک یه ودکای رایگان بزنیم. طبیعتا اون پسرم قبول میکنه.
الکس اون پسر بچه رو میکشونه میبره داخل پارک، کنار اون کانال آب، به سرعت به سرش ضربه میزنه و با عجله اونو داخل کانال آب میندازه. و این پسر 13 ساله هم خوشبختانه مثل ماریا زنده میمونه و میتونه خودش رو از اون کانال آب بیرون بکشه. بلافاصله پیش پلیس میره و اتفاقی که براش افتاده رو به پلیس گزارش میده. اما پلیس ها در جواب بهش میگن تو دروغ میگی، برو خونه، چون تنت بوی سیگار و مشروب میده. حتی پلیس تهدیدش میکنه که اگه نری خونتون به خاطر مصرف سیگار و مشروب توی 13 سالگی تو رو دستگیر میکنیم. و اون پسرم طبیعتا میترسه و اداره پلیس رو ترک میکنه. نمیدونستم قراره توی این پرونده انقدر از دست پلیس عصبی بشیم. این همه آدم به قتل رسیده و معلوم نیست که اینا دارن چیکار میکنن. 2 نفرم حتی اومدن شهادت دادن، انگار سرشون خیلی شلوغ بوده. این پسر بیچاره از دست الکس فرار کرده بود به امید اینکه پلیسا کمکش میکنن، ولی به خودش میگه زکی، زرشک، من باید از دست پلیسم اینجا فرار کنم. البته این قضیه اینجا تموم نمیشه و یه اتفاق عجیب ترم برای این پسر بچه میفته. این پسر 13 ساله اون روز میره خونشون، ولی یه هفته بعد میره مترو، چون یه مترو بوی بوده. توی مترو ناگهان الکس رو میبینه و باش چش تو چش میشه. طبیعتا از وحشتش از ته گلوش داد میزنه. بدو بدو میره پیش افسرهای پلیس مترو، بهشون میگه این یارو هفته پیش میخواست منو بکشه، تو رو خدا کمکم بکنید. ولی پلیسا در جواب میدونی چی میگن؟ میگن برو خونه پسرم. اونا حتی به خودشون زحمت نمیدن که کاری انجام بدن. نمیدونم چرا، واقعا نمیدونم چرا این پرونده میتونست همینجا تموم بشه. بنابراین آدمای بیشتری کشته میشن و گمشده ها توی اون دوران میرسن به 40 نفر. و پارک بیتزووسکی که بهتون گفتم در آینده قراره به لطف الکس روایت‌های بدتری ازش شنیده بشه، مردم دیگه میترسن و شبا حتی توی اون پارک قدم نمیذارن. توی اون دوران خانواده هایی که یکی از اعضای خانوادهشون گم شده بود تصمیم گرفتن دور هم جمع بشن، با هم صحبت کنن تا خودشون قطعات این پازل رو حل کنن، چون پلیس انگار این مشکل رو حل نمی‌کرده. 10 تا از خانواده های قربانی‌ها اینو متوجه میشن که اکثر اونایی که ناپدید شدن از یه مجتمع مسکونی هن که اتفاقا الکس هم توی اون مجتمع مسکونی زندگی میکرده. حالا مردم هم دیگه تو پارک نمیرفتن، هم دیگه کاملا از اون منطقه میترسیدن، چون بیشتر قربانی‌ها از اون مجتمع مسکونی بود. همسایه‌ها میگفتن شاید نفر بعدی ماییم، چون همه از این مجتمع مسکونی دارن گم میشن. و پلیس هم هیچ اقدامی انجام نمیداد. توی یه سری منابع نوشته شده دلیل این که پلیس میدونسته 40 نفر ناپدید شدن، 2 نفر اومدن شهادت دادن ولی هیچ کاری نمیکنن، اینه که انگار حقوق افسران اون منطقه خیلی پایین بوده، واسه همین نمیخواستن اضافه کاری کنن و خودشونو به زحمت بندازن. چون پیدا کردن قاتل با این تعداد قربانی نیاز به کلی تحقیق و کلی بررسی‌های میدانی داره. الکس هم همونجور که میدونیم و حدس میزنیم انگار اختلالات خودکمبینی داشته. همش از این عصبانی بوده که چرا هیچکی از من نمیترسه؟ چرا من تیتر روزنامه ها نمیشم؟ چرا تلویزیون و رسانه ها راجع به من حرف نمیزنن؟ اینجاست که الکس دوباره یه تصمیم وحشتناک دیگه میگیره. این تصمیم میگیره دیگه قربانیاشو سر به نیست نکنه یا اونا رو داخل کانال آب نندازه. قربانیاشو همون جور توی اون پارک جنگلی رها میکرد و تصمیم گرفته بود که از اونها یه کاردستی یا شاید بهتره بگم یه دسته گل درست کنه. اون جمجمه قربانیاشو سوراخ میکرد و داخل این سوراخ‌ها رو پر میکرد از شاخه گل‌ها و شاخه درخت‌ها تا شبیه یه دسته گل بشن. و این واقعا یه کار وحشتناکیه که از یه انسان میتونه بر بیاد. من حتی توی فیلم‌های ترسناک هم همچین چیزی ندیدم. نمیدونم چرا کارگردانا تو فیلم‌های ترسناک ایده یه همچین چیزی رو ور نداشتن. فکر کنم یه همچین چیزی توی فیلم‌ها هم قفله. بعد از این کار الکس پلیسا یه کمی وارد قضیه میشن. چون که یکی از قربانی‌ها افسر بازنشسته پلیس بوده و انگار قربانیای دیگه مهم نبودن و این یکی خیلی مهمه، مجبورن وارد قضیه بشن. توی این زمان پلیس یه آدمی رو به اشتباهی دستگیر میکنه و اعلام میکنه که تمام این آشوب‌ها و قتل‌ها زیر سر این آدمه و کل تیتر روزنامه‌ها پر میشه از این که قاتل سریالی در یک قدمی دادگاه، قاتل سریالی مخوف دستگیر شد و از این جور تیترها.
الکس بعد از دیدن رسانه‌ها کاملا خورد میشه و عصبی میشه. میگه کل زحمت‌ها رو من میکشم ولی کردیت و اعتبارش رو کسی دیگه‌ای داره دریافت میکنه. پس بالاخره 13 جون 2006 میره سراغ آخرین قربانی خودش. البته خودش هدفش این بود که اندازه مربع‌های صفحه شطرنج آدم بکشه و 4 نفر دیگه مونده بود تا 64 تا مربع صفحه شطرنجش پر بشه. ولی انگار آدم اشتباهی این سری انتخاب کرده بود. الان بهتون میگم چرا. یادتونه گفتم الکس توی یه فروشگاه مواد غذایی کار میکرد. اون میره سراغ همکار خانم خودش مارینا 36 ساله که انگار خیلی هم به اون علاقه داشته و روش کراش زده بوده. یه سری از روانپزشکا گفتن هر چقدر که مقتول از نظر احساسی به قاتل نزدیک باشه، کشتن اون برای قاتل لذت بخش تره. الکس مارینا رو دعوت میکنه که برن پارک برای پیکنیک، ولی مارینا از اونجایی که راجع به اون پارک خیلی روایت‌های بدی شنیده بود میترسید بره و دوست نداشت بره توی اون پارک. ولی الکس این اطمینان رو به مارینا میده که وقتی که من باهاتم هیچ کسی نمیتونه هیچ آسیبی به تو برسونه. پس مارینا قبول میکنه که با الکس برن پارک پیکنیک، ولی مارینا یه کار خلاقانه انجام میده. اون یه یادداشت برای پسر نوجوانش میذاره. من با یکی از همکارام به اسم الکساندر دارم میرم پارک پیکنیک. اگر یه موقع در دسترس نبودم با شماره موبایل الکساندر که اینجا مینویسم تماس بگیر. توی پارک مارینا به الکس میگه که من یه همچین نامه‌ای برای پسر نوجوانم گذاشتم و گفتم اگه با من کاری داشت و من در دسترس نبودم با موبایل تو تماس بگیره. الکس به روی خودش نمیاره ولی جا میخوره، چون کسی قرار نبود بفهمه این دوتا رفتن پیکنیک و توی یه دوراهی قرار میگیره که بکشمش یا نه. ولی در نهایت متاسفانه به خاطر اینکه الکس گیر نیفتاده بود اعتماد به نفسش چندین برابر شده بود. پس تصمیم میگیره مارینا رو کنار کانال آب ببره و اونو به قتل برسونه. وقتی پسر نوجوان مارینا میبینه که مامانش تا آخر شب برنگشته خونه، تصمیم میگیره به پلیسا زنگ بزنه و بهشون گزارش بده که مادرم با یکی از همکاراش رفته بود پارک و هنوز برنگشته. میترسم که اون قاتل سریالی به مامانم آسیبی رسونده باشه. و به نظرتون پلیسای زحمتکش و مهربونه این پرونده چی جواب بدن خوبه؟ اونا میگن مادرت که بچه نیست، میتونه یه شب اصلا خونه نیاد و از خودش مراقبت بکنه. طبق قانون اگه تا 3 روز برنگشت خونه میتونی براش پرونده مفقودی ثبت کنی. این واقعا ناراحت کننده ترین چیزیه که یه پلیس میتونه به آدم بگه. بعد 3 روز دوباره با پلیسا تماس میگیره، میگه مادرم هنوز برنگشته و این سری پلیسا تصمیم میگیرن شماره همکار مارینا رو یعنی الکس رو بگیرن. پلیسا با الکس تماس میگیرن و ماجرا رو براش تعریف میکنن و میگن تو مارینا رو دیدی؟ ولی الکس در جواب میگه نه، من 2 ماه مارینا رو ندیدم و ازش خبری ندارم. پلیسا هم ازش معذرت خواهی میکنن و تلفن رو قطع میکنن. اما این سری پلیسا به خودشون زحمت میدن و دوربین‌های مداربسته 2 روز قبل از مفقودی مارینا رو نگاه میکنن، دقیقاً واسه روزی که قرار بوده با الکس برن پیکنیک. توی این دوربین‌های مداربسته مشخصه که الکس داره کنار مارینا راه میره. پس پلیسا میفهمن که اون دروغ گفته، من 2 ماه مارینا رو ندیدم. بالاخره پلیس میره دم خونه الکس و اونو دستگیر میکنن. به گفته پلیس ها یه صفحه شطرنج توی خونه الکس بوده که به ازای هر قربانیاش یه عدد توی اون مربع‌های صفحه شطرنج می نوشته و این عددها به 61 رسیده بودن و فقط 3 تای دیگه مونده بود تا اون مربع‌های صفحه شطرنج کاملا پر شه. وقتی که الکس رو به اداره پلیس میارن، پلیس دوربینای مداربسته رو به الکس نشون میده و الکس هم طبیعتاً به همه چیز اعتراف میکنه. اما الکس به پلیسا درخواست میکنه که توی رسانه‌ها ننویسن که پلیس اونو دستگیر کرده. به پلیسا میگه از بس شما هیچ کاری انجام ندادید، من از عمد خودم یه کاری کردم که گیری بیفتم. پس توی رسانه‌ها بنویسید که خودشو تسلیم کرد. و در آخر الکس به پلیسا میگه اینجوری اعتبارم بیشتر حفظ میشه تا بهم بگن یه پلیسای مثل شما منو دستگیر کردن. خدای این حرفش دیگه راست بود. بنابراین پلیس کار زیادی نداشته، چون الکس خودش اعتراف میکنه که من 61 نفر رو به قتل رسوندم. وقتی که پلیس این گزارش ها رو دریافت میکنه میگه واو، چقدر آدم مفقود شدن و چقدر آدم به قتل رسیدن. مفقودین رو با تعداد قتل ها با هم ارتباط میدن و به صحت حرف الکس میرسن. و پلیس ها هم به هم میگن
بچه‌ها حلش کردیم، خسته نباشین. آره جون عمتون، شما حلش کردید. الکس و پلیس ها با هم میرن توی پارک تا صحنه قتل ها رو بازسازی کنن و طبق منابع گفته شده که الکس با یه ذوق و اشتیاقی داشته این صحنه ها رو بازسازی میکرده و گفته میشه که هیچ پشیمونی توی صورت الکس وجود نداشته و در آخر به پلیس ها گفته که جنازه های دیگه‌ای که پیدا نکردین و میتونید داخل کانال آب منتهی به فاضلاب رو بگردید، اونجا حتما پیداشون میکنید. بچه‌ها، جامعه‌ای که الکس رو میشناختن و تمام آدمای دور و برش از شنیدن اینکه الکس 61 نفر رو به قتل رسونده توی شوک فرو میرن و همسایه‌های الکس که اونو همیشه یه آدم ساکت و تنها و آروم میدیدن، بعد از شنیدن این خبر شوکه میشن از اینکه این همه مدت توی همسایگی الکس زندگی میکردن. الکس به پلیس ها میگه که موقع ارتکاب قتل هام انگار داشتم ارضا میشدم و با یه هیجان خیلی بالایی از قتل‌هاش تعریف میکرد. انگار مثل یه مردی که داشت از عاشق شدن و از عشق اولش صحبت میکرد. و در نهایت توی 13 دسامبر 2007 دادگاه‌های الکس شروع میشه و 46 روز طول میکشه. تمام خانواده‌های قربانی‌ها توی این دادگاه‌ها حضور داشتن و از اونجایی که این خانواده‌ها الکس رو تیکه تیکه نکنن، تو طول دادگاه‌ها به خاطر محافظت از خودش اونو توی قفس شیشه‌ای نگه می‌داشتن. درست مثل آندری چیکاتیلو، آندری که الکس عاشقش بود و آرزوش این بود یه روز مثل اون بشه. و الکس اعتراف میکنه که توی قتل‌هاش دوست داشته که با پلیسا بازی بکنه و هر چقدر خشونتش توی قتل‌ها بالا میرفته، حس قدرت اون هم بیشتر میشده. الکس توی دادگاهش دائما میگفته من 61 نفر رو کشتم. من از آندری چیکاتیلویی که 52 نفر رو کشته بیشتر آدم کشتم. من مخوفترم، من شماره 1 روسیه‌ام. این مهمترین انگیزش از کشتن آدم‌ها بوده. الکس واقعا اصرار داشت برای 61 قتلی که خودش اعتراف کرده محاکمه بشه، ولی انگار دادگاه نمیخواست و هدف اون آرزوش که میخواست شماره 1 روسیه باشه برسه و میخواستن که توی ذهنش یه شکست خورده باشه. واسه همین دادگاه اعلام میکنه که قرار الکس برای 49 قتل محاکمه بشه. این حکم واقعا الکس رو دیوونه میکنه. بعد از 3 ساعت بررسی هیئت منصفه توی 24 نوامبر 2007 الکس به 49 فقره قتل و 3 فقره اقدام به قتل محاکمه میشه. به اون حبس ابد بدون درخواست آزادی مشروط رو میدن. البته الکس هم مثل ریچارد رامیرز یه سری طرفدارانی داشته و قصد داشته توی سال 2016 با یکی از طرفدارای خانومش ازدواج بکنه. اما سیستم زندان ملاقات این 2 نفر رو ممنوع میکنه. حتی اون خانم اعلام میکنه که من حاضرم با الکس توی سلول با هم زندگی کنیم و اگر امکان پذیر نباشه من تا آخر عمرم ازدواج نمیکنم. بچه‌ها واقعا برام عجیبه چی میشه که یه خانوم عاشق یه قاتل سریالی میشه. این به خودش نمیگه اگه من از گل نازک‌تر به این بگم این منو به قتل میرسونه، یا یه روز اگه غذاش آماده نباشه منو خفه میکنه؟ واقعا برام عجیبه، یه سواله چجوری میشه آخه؟ و در آخر مادر الکس، ناتاشا، از تمام خانواده قربانیات طلب بخشش میکنه از اینکه یه همچین هیولایی رو به دنیا آورده و بعد از حکم دادگاه الکس مادرش به طور کامل ارتباطش رو با الکس قطع میکنه. البته که هنوز الکس زنده است، هنوزم توی زندان به سر میبره و هیچ پشیمونی از قتل‌ها و جنایت‌هاش نداره. به پایان یکی دیگه از پرونده‌های جناییمون رسیدیم، ولی توی این پرونده واقعا از دست پلیس شاکی شده بودم. نظراتتون رو حتما با من به اشتراک بذارید، ویدیو رو لایک کنید و اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی یعنی اینکه تو از این ژانر خوشت میاد. پس منو سابسکرایب کن که یه حمایت بزرگی از من کردی. امیدوارم همیشه حالتون عالی و توپ باشه. تا یه ویدیو دیگه، خداحافظ.